یعنی با ما تو کافه اومد، با ما نشست. شغلش آبدارچی بوده. من اصلا نمیدونستم که اینجور شغلی وجود داره. قابل نداره. چیه؟ آقا این چیه؟ جدی؟ ممنون، مرسی، خدا. هر کادری بوده قیمت طلایی بوده. این پیش خدمت ها اومدن تو بره این کیف پول. من دیر کردم. هواپیما فلافل. شغل شفوله که بین این سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال من. اسمم النا، من اهل بلاروس هستم و خیلی خوب فارسی بلدم. من یک ویدیو جالبی ساخته بودم در مورد اینه که من چجوری فارسی یاد گرفتم. ویدیو بسیار جالبی هست، خیلی به شما پیشنهاد میدم اونو حتما نگاه کنید. و من گفتم چرا که نه سازم یک ویدیوی دیگه در مورد سفر من به ایران. عاشق شدم رفت. حتما تو این ویدیو متوجه میشید از چی خوشم اومد، چه شهرهایی رفتم، چه کار کردم، چه کار نکردم. یک ویدیوی بسیار جالبی برای شما، چیزی که تا حالا نگفته بودم. امروز با من همراه باشید. دوستان من از این شروع شده که من اولین بار اومده بودم تهران برای کلاس زبان فارسی. اگه دروغ نگم این بوده 2008. فرض کنید بیشتر از 10 سال پیش. روی من خیلی تاثیر گذاشته بود چقدر آدما ایرانیان خیلی مهربونن. مثلا ما با دخترها داشتیم می اومدیم تو تهران توی خیابون، خواستیم یه غذای سنتی امتحان کنیم و یک آقا معلوم بود که داشت از سر کار می اومد با یک کیف کاری. ازش فقط پرسیدیم که میشه شما راهنمایی کنید کجا لازمه بریم. یعنی با ما تو کافه اومد، با ما نشست، معرفی کرده از غذا، با ما قلیون کشید. یعنی کل اون غروب با ما گذرونده. آره دوستان، راستی ما اون شب یه غذای عجیب غریب سفارش دادیم. به خدا الان اصلا یادم نیست، اما عکسش از اون زمان برای من مونده. دوست دارم بدونم اون چی بوده. لطفاً عکس رو نگاه کنید، به من حتما کامنتاتو بنویسید. خیلی شما نقاشی داشتید روی و دارید فکر کنم الان روی ساختمونا. یک نقاشی که خیلی روی من تاثیر گذاشته بود، حتی عکسشو انداخته بودم برای شما میذارم. بسیار جالب بود برای من به عنوان خارجی که خیلی عجیب غریب بوده. چیزی که من تعجب کرده بودم دوستان، ما توی کلاس فارسی توی این دانشگاه طباطبایی یک پیرمردی بوده، شغلش آبدارچی بوده. من اصلا نمیدونستم که اینجور شغلی وجود داره، آبدارچی. بسیار آدم مهربونی بود، به ما کیک میداد، بیسکویت میداد. بعد دوستان یک خاطرات بسیار جالبی بوده در مورد قابل نداره. قابل نداره چیه؟ نه توی دانشگاه ما یاد میدادن، نه اینجا توی کلاس فارسی. من اینو اصلا نمیدونستم. قابل نداره این چیه؟ آقا این چیه؟ قابل نداره یعنی یه روزی بود که ما داشتیم می اومدیم از بازار تجریش، فکر میکنم به سمت هتل. یک پیرمرد باحال ما رو سوار کرده بود و شعر براش میخوندیم. بخ بخ چخ چخ. انقدر پیرمرد خوشحال بود، انقدر افتخار میکرد و اینا. رسیدیم سر هتل، میگیم آقا چنده؟ خانم قابل نداره. قابل نداره. جدی؟ ممنون، مرسی، خدا حافظ. جدی. یعنی بعد نگاه کردیم ماشین موند اما حدس بزنید چی؟ نیومده سراغمون. روز فرداش ما از کسی پرسیدیم، میگیم این چه معنی داره که به ما معرفی کردن؟ این چه معنی داره که این یک قسمت از تعارف و اینو نباید جدی بگیریم؟ پس آقا ببخشید اون بار ما حساب نکردیم با شما، اما خب این همش نادانی خارجی ها بوده. دوربین خوبی نداشتم که میتونم 1000 تا عکس بندازم. هر کادری بوده قیمت طلایی بوده. چی من یادم از اون زمان سری بگم. ما رو برده بودن یک موزه. یادمه که تو حیاتش دستسازی میفروختن. اینو
توی خونه خودم هنوز دارم. نمیدونم این چیه، شاید چیزی مولی ضد چشم زدن. خیلی خوشم اومده بود اون موقع، اینو خریدم و هنوز دارمش. ما رو برده بودن تئاتر، اونجا فقط آقایونای بسیار جوان اجرا میکردن. اون زمان زبانم افتضاح بوده، هیچ من متوجه نمیشدم، اما خیلی باحال بود. تئاتر چی بود، چه خیابونی بوده، وای اصلا خوب تو سر من یادم نیست. چیزی که خوشم می اومد اینه که جای بسیار باحالی داشتیم برای قلیون کشی. و یک بار یادمه با دوستم ما رفته بودیم اروند، به حدی جای با صفایی روی یک کوهی، چیزی که الان یادمه. اومدیم قلیون بکشیم، غذا سفارش دادیم، یهو این پیش خدمت ها اومدن تو بودو قلیون رو جمع کردن، گفتن یه طرحی اومده که قلیون رو باید جمع کنن. بسیار خاطرات جالبی بوده. بچه این گردوها که من الان متوجه شدم که این گردوها، ما میگفتیم این مغز که داره شنا میکنه توی آب، شکل مغز پف شده سفید توی یک شیشه های بزرگ بودن، همونجا ترشه ها میفروختن و هم اینجور چیزی بوده. ما امتحان نکرده بودیم، ما همیشه میگفتیم این چیه. اینم از تهران کجا رفتیم پارک ملی، خیلی خوشم اومد با این بستنی بسیار بزرگ. بازار تجریش بسیار تاثیر گذاشته، خیلی قشنگ بود، خیلی بزرگ بود. تور کوچیکی برای ما درست کردن. کجا ما رو بردن همدون پیش قبر ابن سینا، پزشک بزرگ دنیاست، اهل ایرانه. ما رو برده بودن قارهای علی صدر، خیلی روی من تاثیر گذاشته به حد. خیلی سرد اونجا بود، یادم ما سوار قایق شدیم، داخل خیلی قشنگ بود، هیچ وقت از یادم نمیره، خیلی روی من تاثیر گذاشته بود. بعد من چند تا عکس انداخته بودم، دقیقا نمیدونم کجاش بود، حتما توی همون مسیر همدان بوده. برای شما میذارم، حتما برای من بنویسید این چی بود. این ما رو برده بودن شهر خرم‌آباد اون موقع که دل منو برد. اونجا ما رفته بودیم قلعه فلاک الافلاک، موزه داخلیش رو رفتیم. یه چیز اون زمان مال سال 2008 من خریده بودم برای مامانم، این کیف پول که الان یکم کهنه شده، رنگش رفته، اما از اون زمان تا حالا مامانم ازش استفاده میکنه. این کار ایران، روش نهادی کیفیتش عالیه و من دیگه هرچی ایران رفتم دیگه نتونستم پیدا کنم دقیقا این شکل کیف پول. نقاشی مالی شد چیز تاریخیه، نمیدونم، تخت جمشیده. من متاسفانه توی واقعیت تخت جمشید رو ندیدم، خیلی دوست دارم. اینجور جنس من بعدش فقط پیدا کرده بودم توی فرودگاه که به خاطر این کیف پول من دیر کردم، هواپیما پروازم دیر شد، موندم توی تهران چون که داشتم میگشتم توی مغازه های فرودگاه دنبال کیف پول. این کیفیت شما فرض کنید چی بود. خب اون بوده سفر اولیه من که کمک کرده به زبانم، اولی داده که ادامه بدم به فارسی خوندن و بیشتر شیرجه بزنم توی فرهنگ ایران. اون ویدیوم ربط داره به داستان بعد از ازدواج من که من اومدم ایران و چه شهرهای کلان من در ایران رفتم. اولین سفرم بوده سمت جنوب. ما رد شدیم از اهواز. وقتی که به من بگن اهواز چی توی ذهنم میاد؟ گرما، فلافل. اولین بار فلافل اونجا امتحان کردم، بسیار تند بود. اون پول قشنگیم، عکس باهاش حتی دارم. و چیزی که دیگه یادم هست که بسیار گرم بود و میدونم که زندگی اونجا نزدیکای شب شروع میشه. ما رفته بودیم بندر لنگه، فکر کنم اسمش باشه. اونجا میگفتن که یه بازار معروفی هست که جنسا بسیار با قیمت مناسبی میفروشن. یادمه که شب مونده بودیم توی یک مدرسه، خیلی جالب بوده. همچنین دوستان من رفته بودم اصفهان دیدم، خیلی خوشم اومده بود از پارک پرندگان. میگم اصفهان این میدون نقش جهان، سوار شدن کالاسکش، خوردن همون فلوده بستنی بود. فلوده بستنی چیه این کرمای کوچولوی سفید؟ اومدیم یه جاهایی که این پیرمردم می نشستن، جوری می کوبیدن
نمیدونم دقیقا اسم این چیه. واقعا زحمت بسیار بالایی داره و واقعا اینجوری بشینی کل روز واقعا معرکه است. و دوستان بابام من بسیار چی اسمش توریست خسیسی بودم و متاسفانه خریدم از همون کار تقلیدی چینی. همچنین توی اصفهان از یه محل داشتیم رد می شدیم، من یهو دیدم کلیسای مسیحی مال ارمانی. و دوستان ایران همه خاطرات خوبی دارن با شمال. رفتیم شمال سمت رمسر. چی من میتونم بگم، طبیعت شمال خیلی شبیه اینجا، فقط نوع درختها فرق میکنه. اونجا رو خیلی خوشم اومد. این سفره رو که پهن میکردن برای ما، انقدر تنوع غذا داشته، غذای خوشمزه، ماهی تازه درست شده، خیلی خوشمزه بود. سرگرمی شمال چی داشتم؟ سوار جت اسکی شده بودم، سوار تلکابین رمسر، رفتیم پیش دریا. بسیار خاطرات گرمی با شمال دارم، خیلی خوشم اومد. ما اومده بودیم و من تجربه عروسی شمال داشتم. لباس شمالی خیلی قشنگی، البته بسیار سنگینی بود و همچنین عروسی شمالی خیلی روی من تاثیر گذاشته بود. آقایون با خانما با هم بودن، توی حیاط بودن، به منم اجازه دادن که من برقصم. الان از اون رقصم اون زمان برای شما میذارم. جایی که من رفتم یه تیکه دل منو برده. خیلی خوشم اومد. ایران بسیار کشور متفاوتیه، چی بگم، هر جا فرهنگ خودش رو داره، اما با این حال آدماش بسیار مهربونن، همیشه حاضرن کمک کنن. منو چند بار برده بودن روستا، این آدمای ساده با موهای بور، با چشمای آبی، یعنی این واقعا یک چیز عجیبیه که ایران انقدر آدماش متفاوتن. توی اون روستاها بچه‌ای هستن مثل عروسکن، به حدی خوشگلن. از غذا چی بگم، غذا خیلی خوشم میاد. آبگوشت، یه جایی هست بین عراق، شهر عراق و بروجرد، یک دیزی اونجا میدن، یک دیزی بسیار، یک کافه الکیه کوچولو اما به حدی خوشمزه. سوهان، من وقتی که سوهان میارم اینجا، روسا از سوهان خیلی خوششون میاد. من خانوادم خیلی دوست دارن. گس، البته اونه که مجلسی که پر پسته، خیلی دوست دارم. ایران بهترین پسته داره، بهترین زعفرون داره. اینجا فقط از این آشغالی که دور زعفرون میفروشن و میگن این زعفرونه، که من همیشه دعوا میکنم آقا این کجا کارتی؟ کجای کاری؟ این کجا زعفرونه؟ خیلی بستنی سنتیتون خوشم میاد. این تیکه های خامه که توشه دیوونه‌شم. یخ در بهش حد تمای طبیعی داشته. الان تابستون اینجا خیلی کم اینا رو داریم، اینجا اصلا ما اینا رو نداریم، چی بگم. خب دوستان، اینم از داستان خودم. کلاً میگم الان من متوجه میشم که من اصلا ایران رو ندیدم. واقعا انقدر جاهایی هستن که آدم شوق در میاره که واقعا چجوری اینجور چیزی میتونه وجود داشته باشه. میفهمم که اصلا هیچی ندیدم، با این حال که انقدر دیدم دوست دارم شیراز رو ببینم. خب دوستان، ویدیو ما تا آخر رسیده. اینم از خاطرات من در مورد سفر من به ایران. 4 سال گذشت که من بامو نذاشتم توی ایران. امیدوارم که پاندمی زود تموم بشه. خیلی دوست دارم بیام توریستی، جای دیدنیتون رو ببینم، غذای خوشمزه که الان انقدر غذای اومده. منتظریم تا همه چیز امتحان کنیم. خب دوستان، اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفا لایک کنید، این کانال سابسکرایب کنید. دوستان عزیز، همتون رو دوست دارم.
و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. یه بود بر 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 بر. ما رفتیم همچنین ما رفته بودیم دستای کارهای دست همچنین تو اصفهان آبمونو کردیم توی آبمونو کردیم توی پامونو کردیم توی آب متفاوتیه چی آشغال شفوله که بین این زفرونه خیلی دوستش دارم رفیقم